قرار امروز راجع به یک موضوعی صحبت بکنیم که برای خیلیاتون سوال برانگیز بوده و شاید هم ناخوشایند. ترک‌های پوستی یا استرچ مارک‌ها. اگر شما هم ترک پوستی دارید که نگران ایجاد شدنشون هستید، میخوام بگم که نگران نباشید. این ویدیو کامل شما رو راهنمایی میکنه و میخوام به سوالات خیلی مهمتون اینجا پاسخ بدم. یکی اینکه ترک‌های پوستی دقیقاً چه چیزهایی هستن، چه انواعی دارن، چطوری ایجاد میشن، روش‌های پیشگیری و درمانشون چه چیزی هستن. پس حتما ویدیو رو تا انتها ببینید. سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید. مرسی که اینجایید، مرسی که من رو نگاه میکنید. لطفا همین الان ویدیو رو لایک بکنید و اگر فکر میکنید که این ویدیو برای کسی مفید هست باهاش به اشتراک بذارید. ترک‌های پوستی یا استرچ مارک ها خطوط باریک و نازکی هستند که روی پوست ایجاد میشن. معمولاً به دلیل تغییرات سریع در بدن یا کشیدگی روی سطح پوست ایجاد میشن. حدود 90% آدم‌ها در طول زندگیشون ترک‌های پوستی رو تجربه میکنن. پس اگر شما ترک پوستی دارید بدونید که این یک امر کاملا طبیعی هست. ترک‌های پوستی به 2 دسته اصلی تقسیم میشن. اولی استریا روبرا هست یا ترک‌های قرمز رنگ یا بنفش رنگ میتونه باشه. در مراحل اولیه ترک‌های پوستی این نوع ترک ظاهر میشه. رنگشون قرمزی یا بنفشه. به خاطر وجود عروق خونی در زیر پوست این رنگ رو دارن. اگر توی این مرحله درمان بشن شانس بهبود خیلی بیشتری دارن و بعد تبدیل میشن به استریا آلبا، ترک‌های سفید رنگ. زمانی که ترک‌ها به مرحله مزمن میرسن و عروق خونی از بین میرن سفید یا نقره‌ای رنگ میشن و این ترک‌ها عمیقن و درمانشون به تبع دشوارتره. حالا شاید برای خیلیاتون سوال باشه که اصلا این ترک‌های پوستی چطوری ایجاد میشن، چون ماها معمولاً توجه نمی‌کنیم به بخش‌های مختلف بدنمون و یک روزی تو آینه فقط می‌بینیم که من هم استرچ مارک گرفتم یا این ترک‌های پوستی رو گرفتم. کشش مکانیکی پوست میتونه باشه در اثر رشد سریع، برای مثال در دوران بلوغ، در زمان بارداری، به خصوص روی شکم، سینه ها و رانها، افزایش یا کاهش ناگهانی وزن، برای مثال تمرینات وزن برداری یا بدنسازی که باعث رشد سریع عضلات میشن. بعدی تغییرات هورمونیه، افزایش کورتیزول در بدن که میتونه باعث افزایش حالت کشسانی پوست بشه و بعدی سندروم کوشینگ میتونه باشه یا استفاده طولانی مدت از کورتیکواستروئیدها. میتونه ژنتیکی هم باشه. اگر والدینتون ترک پوستی داشته باشن احتمال بیشتری داره که شما هم بهش دچار بشید. و پوست خشک و کمبود مواد مغذی مثل ویتامین های A و C میتونه ریسک ایجاد ترک های پوستی رو به شدت افزایش بده. حالا چطوری میتونیم از این ترک ها پیشگیری بکنیم؟ پیشگیری همیشه بهتر از درمانه دیگه. اما باید بدونید آب پاکی رو بریزم روی دستتون، هیچ روشی نمیتونه به طور 100% از ایجاد ترک‌های پوستی جلوگیری بکنه. اما یه سری نکات خیلی خوبی براتون دارم که میتونه تا 90% بهتون کمک بکنه. مرطوب کننده ها و محصولات آبرسان هستن، از کرم ها و لوسیون هایی که درشون این موادی که قراره بهتون بگم استفاده بکنید. اولی هیالورونیک اسید هست، سنتلا آسیاتیکا هست و سومی سیلیکون هست که خاصیت کاهش ظاهر این ترک ها رو داره. مورد بعدی ماساژ پوستی هست. ماساژ دادن شکم یا نواحی که در معرض کشش هستن مثل رانها با روغن‌هایی مثل بادام و نارگیل میتونه جریان خون رو افزایش بده و به خاصیت کشسانی پوست کمک بکنه. مورد بعدی تغذیه سالم هست. مواد غذایی غنی از ویتامین های E و C و پروتئین ها در رژیم غذاییتون حتما باشن، برای اینکه این مواد برای تولید کلاژن ضروری هستند. مورد بعدی آب کافی هست. آب کافی خاصیت کشسانی پوست رو حفظ میکنه و بهتون کمک میکنه. بعدی پرهیز از افزایش و کاهش ناگهانی وزن هست. حالا برای ترک‌های پوستی ایجاد شده چه روش‌های درمانی وجود داره؟ درمان‌های موضعی وجود داره. اولی ترتینوئین ها هستن، به تحریک تولید کلاژن و بازسازی پوست کمک میکنه، ولی در دوران بارداری نباید استفاده بشه. رتینول ها یک جایگزین ملایم تری هستن که بازم موضعی هستن. بعدی مایکرونیدلینگ. این روش شامل استفاده از یه سری سوزن های ریزه برای تحریک تولید کلاژن و الاستین. لیزرهای کلاژن ساز مثل CO2 یا فرکسل میتونن به بهبود ظاهر این ترک ها کمک بکنن و معمولاً برای ترک های سفید مؤثرتر هستن. درمابریشن.
یک روش دیگه هست که یک لایه برداری سطحی از پوست انجام میده و باعث تحریک تولید کلاژن میشه. مورد بعدی لایه بردارهای شیمیایی هستن. استفاده از اسید گلایکولیک برای مثال یا بقیه لایه بردارها با غلظت بالا میتونن به کاهش این ترک‌ها کمک بکنند. و بعدی ماساژ درمانی هست. ماساژ با روغن‌هایی مثل بادام تلخ یا کرم‌های سیلیکونی میتونه گردش خون رو افزایش بده و ترک‌ها رو کمتر بکنه. یک موضوعی که خیلی مهم هست، اگر توی شرایطی هستید مثل بارداری یا کاهش یا افزایش وزن ناگهانی رو دارید تجربه میکنید، تنها چیزی که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه ماساژ دادنه. همیشه اون محل رو مرطوب نگه دارید، کرم‌های استفاده بکنید که رطوبت خیلی بالا داره، مثل برای مثال وازلین، مثل همون کرم‌های سیلیکونی یا روغن بادام تلخ، و ماساژ بدید. ماساژ خیلی کمک میکنه. برای بهترین نتیجه معمولا توصیه میشه که ترکیب کنید درمان‌هایی که بهتون گفتم رو. برای مثال از ترتینوئین یا رتینول برای تقویت پوست استفاده بکنید و بعدش میتونید برید سراغ روش‌های تخصصی مثل مایکرونیدلینگ یا برای مثال لیزر که اونا هم خیلی کمک کننده هستن. پس چیزی که باید بدونید این هستش که همه ما ترک پوستی داریم و شاید ترک پوستی توی ایران باعث بشه که خانم‌ها احساس بدی داشته باشن یا احساس شرمندگی داشته باشن، ولی خارج از ایران اکثر خانم‌ها باهاش کنار اومدن و نظرم خیلی هم زیبا هست. بخشی از مسیری هستش که ماها داریم طی می‌کنیم. خانم و آقا هم نداره، ولی به چشم خانم‌ها معمولاً خیلی بیشتر میاد. زیباست، بدنتون رو دوست داشته باشید، باش کنار بیاین. بهتون توصیه می‌کنم اگر به مراقبت پوستی علاقه دارید و دنبال پوست شفاف و به اصطلاح گلاس اسکین هستید یا پوست کره‌ای میخواین داشته باشید، این ویدیویی که اینجا میذارم رو ببینید برای اینکه نکات اصلی و مهمش رو بهتون گفتم.